سلام دوستای عزیزم. امروز ما اومدیم به منطقه 11 تهران، تقاطع خیابون جمهوری و خیابون ولیعصر که به اون سرا جمهوری هم میگن و میخوایم زیر این بارون قشنگ تهران با هم دیگه قدم بزنیم و لذت ببریم. سرای جمهوری نام قدیمش سرا شاه بوده یا چهارراه شاه. اونم به این علت که به خیابون جمهوری میگفتن خیابون شاه. تقریبا میتونم بگم مرکز تهران اینجا و یکی از جای همیشه شلوغ و قدیمی تهرانه. بورس لباس عروس و لباس مجلسی زنونه و بچگونه است و همیشه هم مخصوصا در این وقت سال که نزدیک عید نوروزه یه جمعیت خیلی زیادی برای خرید لباس مجلسی میان اینجا خرید میکنن و حتی وقتی که حالا فصل مراسم عروسی باشم اینجا پر از جمعیت. این هم پاساژ معروف و شناخته شده شانزلیزه که بعد انقلاب نامش به پاساژ میلاد قائم تغییر کرده، ولی تقریبا همه با نام سابقشون رو میشناسن و با همون نام سابقش کاربرد داره. تو این بازار میتونید انواع لباسهای مجلسی و زنونه رو پیدا کنید با قیمت مناسب تری نسبت به جاهای دیگه تهران. حالا چرا بهش میگن شانزلیزه؟ در قدیم یعنی قبل انقلاب برندهای فرانسوی تو ایران زیاد بوده و همینطور مد و فشن فرانسه تو دنیا خیلی خواهان داشته و خیلی معروف بوده. برای همین این مرکز خرید از یک نام فرانسوی برای پاساژ استفاده کرده که اینم حالا میگم بعد انقلاب تغییر کرد. 2 طبقه داره و یک طبقه زیرین که طبقه زیرینش مربوط میشه به بیشتر مانتو و طبقه همکف و طبقه بالاش بیشتر هم لباس زنونه و مجلسی و لباس حتی عروس میفروشن. اگر بخوایم درباره نحوه رسیدن به این پاساژ، دسترسی این پاساژ صحبت کنیم، بهتره بهتون بگم که این پاساژ توی طرح ترافیک تهرانه. یعنی شما از ساعت 6:30 صبح تا ساعت 6 بعد از ظهر نمیتونید با ماشین شخصی بیاین توی این منطقه و اگر هم بخوایم بیاین و مجوز داشته باشین، مجوزش هم اینه که باید برین توی خود سایت شهرداری و یا یه مبلغی رو بپردازین و مجوز اون روزانه رو بگیرین. جای پارک خوبی گیر نمیاد. پس بهترین مسیرش اینه که از مترو یا اتوبوس و تاکسی استفاده کنید. اگه بخواید از اتوبوس استفاده کنید میتونید از خط اتوبوس بیارتی تجریش راهن استفاده کنید و ایستگاه سرا جمهوری پیاده شید، یا اگر از سمت میدون جمهوری یا میدون بهارستان میخوایم بیاین میتونید اتوبوس‌های میدون بهارستان جمهوری و سوارشین و ایستگاه سرا جمهوری پیاده شین، یا اگر از اتوبوس‌های پل کریم خان زند تا میدون جمهوری استفاده میکنید باز هم باید ایستگاه سرا جمهوری پیاده شین. این هم خیابون نوفل و شتوی تهران که همیشه تو این موقع سال خیلی شلوغه و بورس بیشتر لباس‌های بچگانه است. این خیابون یه خیابون مهمیه، اون هم به این علت که سفارت چند تا کشور مثل انگلیس و روسیه و فرانسه، ایتالیا و واتیکان تو این خیابون قرار داره.
خیلی ممنون که ما رو حمایت میکنید و برای ما کامنت میذارید. این حمایت ها خیلی برای ما ارزشمنده. ممنون میشم اگر از این نوع ویدیوها خوشتون میاد کانال رو سابسکرایب کنید و این ویدیو رو لایک کنید. خیلی ممنونم.